لذا د منی روایت هم ده فلسفه نماز را گفته اقیم الصلاة لذکری، نماز بیخن تا که تو ذکری از مرا کنی. د منی روایات هم ده یکی از فلسفه نماز که انسان آرامش پیدا مونه. البته با شرایط و آداب نماز را که انسان رعایت کنه، انسان د منی دل خو آرامش پیدا مونه. بزرگان د مشکلات و د مصائب ها که انسان توغ مونه، حتی مشکلات اجتماعی، حتی مشکلات سیاسی، حتی مشکلات فرهنگی، تمام مشکلات خانوادگی، حتی میگه واستعینوا بالصبر والصلاه. الصبر و نماز کس کمک بگر، نگفته واستعینوا بالصبر والصوم واستعینوا بالصبر والحج، نگفته واستعینوا بالصبر والصلاه. رجوع کو به طرف پروردگار عالم، اقیم الصلاة لذکری، تا ذکری از مرا کس تو کنی. الا بذکر الله تطمئن القلوب. نماز ذکر پروردگار عالم است و دیگه آیه که میگه الا بذکر الله تطمئن القلوب. اگر نماز د صحیح معنا و با شرایط و آداب شی، با خدا خوانده شونه، انسان دل چی سکون پیدا مونه، آرامش پیدا مونه. بهترین وسیله و که رابطه را بسیار مستحکم مونه، رابطه مستحکم بین انسان و بنده خدا، او نماز است. اگر در یاد شما باشه ما یک زمانی درباره ازی که حادثه عاشورا رونما شد و افرادهای خواص و افرادهای مهم اون زمان جامعه و امو امپورتنت انسانها، وی آی پی انسانها که ابو عبدالله علیه السلام سادتن ضعف معنویت بودن، نماز را با آداب و شرایط نخواندن، در روی بروی امام خو امام وقت ساده شدن. نماز میخواندن، البته او شرایطی که آداب و شرایط را که اهل بیت گفته او را رعایت نکردن. نماز را فضیلت چی را و نماز را اهمیت چی را از من د منی روایت توق منه و منی سیره پیشوایان توق منه و سیره اهل بیت توق منه. مگه عمده که تاکید کرده که از ریزگی باید بچای خود را برای نماز شما وادار کنین، پرکتیس بدین چی را. حتی اگر بالغ نشده شما قبل از او که است خود خود ساده کنین که اونا تا که نماز بخونه، کجا که مو خدای نخواسته خود مو که است نماز نخوانیم. فضیلت نماز را معنیش اینی که اگر میخواهی خوشنودی پروردگار عالم را حاصل کنی، خوشنودی اهل بیت را حاصل کنی، خوشنودی امام حسین علیه السلام را حاصل کنی، باید نماز را که باید برایش پابندی و امو اهمیت را باید طرفش توجه بدی. زیر چتر و ولایتی خداوند متعال اگر ما میخواهی زندگی کنی، اونجا باید نماز را باید شما بخوانیم عزیزان من. لذا در منی روایت هم ده معراج مومن نماز است. معراج مومن نماز است. رسول خدا می فرماید که الصلاة معراج المؤمن، الصلاة تبلغ العبد الى الدرجة العليا. نماز معراج مومنین است. معراج یعنی بسیار بلند عروج که میرسه او مومن که است که از توسط از این نماز خود اونجا میرسندنه. بعض میگه که الصلاة تبلغ العبد الى الدرجة العليا. نماز انسانها را مبره به طرف درجه اولیا، به درجه بلند و بالا که است میرسندنه. زمان نباید سستی کنم در سلسله نماز و متاسفانه انسان میگرنه. منی بعضی از عزادارا و منی بعضی از اونهایی که خود محب اهل بیت علیهم السلام میگرنه نماز نمیخوانن. ماز نزدیک بسیاری از افرادها رو دیدم نماز نمیخوانن، اهمیت دال نمیده نماز را. و بسیاری از افرادها میگن انسان نماز مثال که تو پر نماز صبح را کسته خو هیچ هم نمیخوانه. اگر یک مادر پدری برای ازی که اسکولی بچه خور کسته سری وقت کسته او رو ببره، اونجی فول بیدار موشه، دیک تایمینگی کار خو که در اون موره قبل از آذان که اصلا آذان وقت چی نشده گاڑی رو کسته میزنه فوراً بال موشه طرف از کاربار خو موره. لیکن برای نماز کسته بال نموشه. از من امروز اگر ویکند باشه یا چوتی باشه، سنده و سیترده باشه.